با سرگیری مذاکرات مربوط به بازگشت به برجام دوباره همه چشم‌ها به وین دوخته شد. اما این دور از مذاکرات یک تفاوت اساسی داره. تفاوتی که به چشم همه اومده. ایران به اندازه چند سال گذشته آتشی برای توافق به هر قیمتی نشون نمیده و با اعتماد به نفس بیشتری وارد شده. اما چرا؟ آیا ایران نقشه جایگزینی برای گشایش اقتصادی پیدا کرده؟ 7 فروردین 1400 بود که در اوج تحریم‌ها توافق 25 ساله ایران و چین امضا شد. توافق مهمی که یک پیام مهم برای دنیا داشت. ایران به دنبال تغییر ریل سیاست خارجی خودش رفته بود و دیگه نمیخواست دست رو دست بذاره تا تصمیمات امریکا و اروپا براش تعیین تکلیف کنه. اما با مطرح شدن بحث سند همکاری 20 ساله ایران و روسیه و عضویت در پیمان شانگهای، مشخص شد تقویت رابطه با چین فقط بخشی از نقشه جدید ایران برای سیاست خارجی خودشه. از طرف دیگه ایران با شتاب دادن به چندین پروژه ترانزیتی مهم برای آسیا و اروپا که منافع زیادی برای اونها به دنبال داره، نشون داد به دنبال اینه که عملاً کنار زدن خودش از تجارت بین‌المللی رو غیر ممکن کنه. اما اجزای نقشه چه چیزهایی میتونه باشه؟ یکی از اجزای مهم احیای کریدور خلیج فارس دریای سیاهه. برای این کار ایران باید با آذربایجان رابطه خودش رو تقویت کنه. اون هم در حالی که آذربایجان با تشویق اسرائیل تنش‌ها با ایران رو به اوج خودش رسونده بود. اما ایران مشخصاً به جای رفتار تهاجمی سعی کرد تنش رو کم کنه. شاید دولت با مدیریت اوضاع سعی می‌کرد نگذاره اسرائیل نقشه‌هاش رو خراب کنه. ایران با انعقاد قرارداد سوغاپ گاز با ترکمنستان و آذربایجان از طرفی بعد چندین سال تنش روابط خودش با ترکمنستان رو احیا کرد و همزمان سعی کرد تنش با آذربایجان رو مدیریت کنه. و از طرف دیگه توافق دیگه‌ای با این دو کشور بر سر گسترش روابط تجاری، توریسم و کشتیرانی در دریای خزر منعقد کرد تا بتونه با استفاده از ظرفیت عظیم میدان گازی چالوس یک کارت مهم برای خودش ایجاد کنه. اروپا چند سالی که درگیر بحران انرژی شده و به شدت به تامین گاز از چندین مسیر نیاز داره و ذخایر میدان چالوس به تنهایی میتونه 52% گاز کل اروپا رو تامین کنه. ایران با توافق با ترکمنستان و آذربایجان عملا میتونه خط لوله شرقی غربی رو با عبور از خزر تا ترکیه برسونه و از اونجا با اتصال به خط لوله نابوکو عملا یکی از اصلی ترین بازیگران تامین انرژی اروپا میشه. ایران از طریق تکمیل کریدور خلیج فارس دریای سیاه میتونه بدون نیاز به ترکیه هم خودش رو به اروپا متصل کنه. پروژه‌ای که قراره تا آخر سال 1401 تکمیل بشه. نکته مهم دیگه اینه که تکمیل این پروژه به منزله تکمیل کریدور شمال و جنوبه و ایران میتونه از این طریق افغانستان، پاکستان و هند رو هم به اروپا متصل کنه. به نظر یکی دیگه از اجزای نقشه ایران خط آهن اوزن به گرگانه که از قزاقستان، ازبکستان و ترکمنستان عبور میکنه و به نقش جدی‌تر ایران در جاده ابریشم جدید کمک میکنه. پروژه‌ای که از سال 2014 کلید خورده. همه اینها به اضافه خط ارتباطی مستقیمی که ایران از طریق عراق و سوریه تا بندر لاذقیه و بیروت برقرار کرده، ایران رو داره به یک بازیگر قدرتمند با کارت بازی بیشتری تبدیل میکنه. خطی که ایران با تکمیل راه آهن شلمچه به بصره به دنبال اینه که هر چه زودتر ازش بهره برداری کنه. تکمیل کردن و به ثمر رسوندن همه این پروژه ها در گروه روابط خوب با همسایه ها و سایر کشورهای منطقه است. احتمالاً به همین خاطره که دولت جدید با تمام توان داره سعی میکنه روابطش با کشورهای منطقه رو بهتر کنه. اینو به وضوح میشه توی حجم دیدارها و توافقات دولت با کشورهای منطقه دید. از آذربایجان و ترکیه گرفته تا امارات. شاید تغییر رفتار امارات در منطقه رو هم بشه تو همین پازل تحلیل کرد. امارات با درک این تغییرات به دنبال بالانس روابطش رفته و از طرفی با کاهش سطح تعاملات نظامی با آمریکا و از طرف دیگه وارد شدن تو توافقاتی با ایران مثل مسیر ترانزیتی دبی، بندر شهید رجایی ترکیه که مسیر اتصال امارات به ترکیه رو 8 روز کاهش میده، در تلاش تا خودش رو با نظم جدید وفق بده. تلاش‌های عربستان برای مذاکره با ایران هم به خصوص پس از شکست‌های متوالی در جبهه یمن نشون میده عربستانی‌ها هم نگران توازن جدیدی هستن که ایران به دنبال برقرار کردنش در منطقه است. پیشتر مجید شاکری اقتصاددان در مصاحبه‌ای با نسیم آلان اینطور تحلیل کرده بود که ایران به خاطر تحریم‌ها از معادلات اقتصادی جهانی حذف نشده،
بلکه به خاطر کنار رفتن از معادلات اقتصادی جهانیه که زمینه تحریمش فراهم شده. نکته‌ای که شاید نقشه جدید ایران رو بهتر توضیح بده و ایران به دنبال راه حلایی که دنیا نتونه از مزایای ژئوپلیتیک ایران چشم‌پوشی کنه. باید منتظر موند و دید نتیجه مذاکرات چی میشه. اما به نظر میرسه فارغ از نتیجه مذاکرات، هر چقدر ایران تو این نقشه پیشروی کنه، دست بالاتری تو معادلات جهانی پیدا میکنه.